درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز میخوایم با هم دیگه یک موتیف بسیار زیبای دیگر رو ببافیم از سری موتیف های 3 بعدی که 4 تا موتیفش رو قبلا آموزشش رو براتون گذاشتم. این هم موتیف بعدی هست. کار فوق العاده جذاب و بی‌نظیری هستش. اندازه بافت و اطلاعاتش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. همینطور لینک بقیه موتیف ها رو هم براتون میذارم. دوست داشتید میتونید اون رو هم ببینید و با استفاده از اون یک پتوی بسیار زیبا ببافید، یا حتی میتونید به عنوان کیف از اون استفاده کنید و کوسم بی‌نظیر هست. دوستان پیشنهاد میکنم حتما این موتیف های زیبا رو ببافید و یا اینکه با اون به درآمدزایی برسید. خب بریم با هم آموزش رو داشته باشیم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. با من همراه باشید برای دیدن این ویدیوی زیبا. برای شروع بافتمون یک گره میزنیم سر قلابمون و 1 2 3 زنجیره میام. درون زنجیره اولم یک پایه بست میزنم. اینجا یک حلقه درست کردم. 2 تا زنجیره میزنم. این 2 زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه و میام درون حلقه‌ای که حالا اینجا درست کردم یک پایه بلند، یک زنجیره، اون رو تکرار میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره، 8 بار تکرار میکنم. 8 تا پایه بلند میبافیم که بینشون یک زنجیره هم فاصله میدیم. یک پایه بلند، یک زنجیره، 2 تا زنجیره شروع بافت جزو بافت نیست. 1 2 3 4 5 و تکرارش میکنم 8 بار. 8 بار که اون رو بافتم زنجیره آخر رو میزنم. ببینید این 2 تا زنجیره است، اینم پایه بلند. به این زنجیره کار ندارم، میام روی اولین پایه بلندم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم و نخم رو اینجا قطعش میکنم. نخ رو هم همراهمون بود، میتونیم بکشیم و کارمون بسته بشه. به این صورت برای شروع رج دوم با رنگ کرم کارم رو ادامه میدم. یک گره سر قلابم دارم. روی یکی از پایه بلندها به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا میام توی همین فضای زنجیره‌ایش با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، یک زنجیره میزنم و توی همین فضا یک خوشه دیگه با 2 تا پایه بلند نیمه، یعنی فقط مرحله اولش رو میبافیم و همه رو یکی میکنم، یک زنجیره. دور پایه بلندم به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. در فضای زنجیره ایش با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، یک زنجیره میزنم و تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه، یک زنجیره. دور پایه بلند بعدی به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه و یک زنجیره و دیگه الگو رو باید به این صورت تکرار کنم. در فضای بعدی 2 تا خوشه میبافم که از 2 پایه بلند نیمه تشکیل شده، بینشون هم یک زنجیره فاصله است. کامل کنیم. در آخر رج ما 8 تا دست خوشه داریم و 8 تا پایه کوتاه برجسته از زیر. زنجیره آخر رو که زدیم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه که به صورت برجسته از زیر بافته بودیم و یک زنجیره میزنیم. نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. به این صورت برای شروع رج سوم با رنگ سفید ادامه میدیم. یک گره سر قلابمون روی یکی از این دسته هایی که بافتیم که 2 تا خوشه توش هست، روی خوشه اول بافت رو شروع میکنیم. یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. 1 2 3 زنجیره. این فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم. دور خوشه بعدی یک پایه کوتاه برجسته از روی دیگه میبافم و
دور این فضای زنجیره رها میشه، دور پای کوتاه برجسته از زیر رج قبل یک پای متوسط برجسته از رو میبافم. دور خوشه اولم یک فضا رها شد، یک کوتاه برجسته از رو، 3 زنجیره. دور خوشه بعدی هم یک کوتاه برجسته از رو. دور خود پای کوتاه هم فضاها رها میشه، یک پای متوسط برجسته از رو و الگو رو تکرار میکنم. دور خوشه یک کوتاه برجسته از رو، 3 زنجیره. خوشه بعد یک کوتاه برجسته از رو. دور پای کوتاه به صورت برجسته از رو یک متوسط. دور خوشه بعد یک کوتاه برجسته از رو، 3 زنجیره. خوشه بعدی تکرارش میکنم، یک کوتاه برجسته از رو. دور پای کوتاه یک متوسط برجسته از رو میبافم و به این صورت الگو رو کامل میکنم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی اولین کوتاه برجسته از رویی که بافته بودیم و یک زنجیره و نخمون رو قطعش میکنیم و با رنگ بعدی رج 4 رو میایم ادامه بدیم. به این شکل برای شروع رج بعدی با رنگ جدید بافتمون رو ادامه میدیم. ببینید برای شروع بافتمون یکی از این فضاهای 3 زنجیره‌ای باید از روی یک فضاهای 3 زنجیره‌ای، خب این فضای 3 زنجیره‌ای رو که دارم که تو رج قبل بافتم، زیرش یه فضای زنجیره‌ای رها شده دارم توی رج دوم. خب روی این پایه رو میخوام بیام پایه نخم رو وصل میکنم و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا 4 تا، ببینید فضای زنجیره پشتش هست، 4 تا پایه بلند دیگه میبافم که با 3 زنجیره بشه 5 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. این بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج و به این صورت یک پایه ذرتی میبافیم. ببینید فضای زنجیره‌ایش پشت بافت هست، من فضا رو نگرفتم، حین بافتم. و بعد از ذرتی یک زنجیره میزنم که این زنجیره برای خود ذرتی هست، یک زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله. حالا میام قسمت پشت بافتمون، ببینید توی رج دوم یک فضا ها کردیم، یک فضا اینجا بود، یک فضا همینجا. توی اولین فضاش میام یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره. توی فضای بعدی هم که میشه بعد از پایه کوتاهش یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، میام درون حالا زیر فضای 3 زنجیره رج قبل فضای زنجیره رج رها شده یه رج دوم که با کرم بافتیم رو میگیرم و 5 تا پایه بلند اونجا میبافم. 1 2 3 4 و 5. قلاب رو در میاریم، بست میزنیم روی اولین پایه بلند و یک زنجیره برای خود ذرتی، یک زنجیره برای فاصله. دوباره میام قسمت بعدی پشت بافتم، اولین فضای رها شده یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای بعدی که رها شده فضای زنجیره‌ای هست، یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره. میام در فضای 3 زنجیره‌ای زیر بافت، به این صورت فضای زنجیره رها شده رج 2 رو میگیرم و 5 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنیم روی اولین پایه بلند، یک ذرتی، یک زنجیره برای خود ذرتی، یک زنجیره برای فاصله. دوباره پشت بافتمون فضای رها شده یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره و به همین
صورت این الگو رو کامل میکنم. در آخر رج زنجیره آخر رو که زدیم بست میزنیم روی اولین پایه ذرتی که بافته بودیم، یک زنجیره و نخمون رو اینجا دیگه قطعش میکنیم. به این صورت میشه شکل بافتمون. برای شروع رج پنجم با رنگ سفید بافتمون رو ادامه میدیم. ببینید میایم توی رج همرنگش بافت میزنیم. اینجا که یک پایه اینجا، یک پایه، 3 تا پایه سفید رنگ اینجا داریم. از روی اولین پایهش میام به این صورت نخ میگیرم. میخوام با 3 تا پایه کوتاه نیمه یک خوشه ببافم. 1 2 و 3 به این صورت و همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه بافتم. در ادامه بافت در فضای زنجیره‌ای رها شده قبل از ذرتی میام اینجا 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. دور پایه ذرتی به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. در فضای زنجیره‌ای بعد از ذرتی، همون فضای آبی رنگ، 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. الگو رو تکرارش میکنم. روی 3 تا پایه توی این رجی که سفید رنگ بافتیم، حالا هر کدوم یک پایه کوتاه نیمه میبافم، یعنی فقط نخ میگیرم. 1 2 و 3 همه رو با هم به این صورت یکی کردم. ببینید این میشه شکل بافتمون و اون رو تکرارش میکنم. توی فضای زنجیره آبی رنگ قبل ذرتی 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. دور پایه ذرتی به صورت برجسته از رو یک پایه بلند. در فضای زنجیره‌ای بعد از ذرتی 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. حالا میام روی رج سفید رنگ 3 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک کوتاه نیمه. 1 2 و 3 همه رو با هم یکی میکنم و به همین صورت الگوم رو تکرار میکنم. تو فضای زنجیره 4 تا پایه بلند، یک پایه بلند برجسته از رو، 4 تا پایه بلند تو این فضا و الگو رو به همین روش تکرار میکنم. در آخر رنج که بافتمون رو به اتمام رسوندیم، 4 تا پایه بلند رو بافتیم، بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه و یک زنجیره و نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. به این صورت برای شروع رج ششم دوباره با رنگ کرم، رنگ شماره 2 بافتمون رو ادامه میدیم. از روی یکی از پایه بلندهایی که به صورت برجسته بافته بودیم، پایه بلند برجسته از رو، حالا دور پایه بلند برجسته از رو میگیرم، به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم و پایه بعدی از اون 4 تا پایه بلندمون، پایه اولش یک پایه کوتاه برجسته از زیر میبافم، یک زنجیره میزنم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر، 1 و 2. پایه آخر از این دسته 4 تایی میام یک کوتاه برجسته از زیر نیمه میگیرم، یعنی فقط نخ میگیرم. خوشه‌ای که بافتیم رها میشه. میام روی 4 تای بعدی، پایه اولش یک کوتاه، پس ببینید خوشه رها شده، یک کوتاه برجسته از زیر نیمه. حالا 3 تا نخ دارم، همه رو با هم به این صورت یکی کردم. بعد از خوشمون روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه برجسته از زیر، 1 و 2، یک زنجیره میزنم. کوتاه بعدی، پایه بعدی یک کوتاه برجسته از زیر، دور برجسته از رومون هم یک پایه کوتاه برجسته از زیر میبافم. پایه بعدیش هم به همون صورت یک کوتاه
برجسته از زیر 3 زنجیر، یعنی این قسمت 3 تا کوتاه برجسته از زیر بافته میشه که قبل و بعدش 1 زنجیره میزنیم. پایه بعد 1 کوتاه برجسته از زیر، بعدی هم 1 کوتاه برجسته از زیر. پایه آخر رو باید خوشه کنم، پس 1 کوتاه برجسته از رو نیمه، برجسته از زیر نیمه، این خوشه رها میشه، میام توی دسته 4 تایی بعدی. اولین پایه 1 کوتاه نیمه همه رو یکی کردم و 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 کوتاه، 1 و 2، 1 زنجیره روی 3 تا پایه کوتاه. حالا هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم به صورت برجسته از زیر، 1 زنجیره میزنم و به همین صورت الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در آخر رجم روی یه دونه پایه کوتاهمون هم 1 کوتاه برجسته از زیر که بافتیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه برجسته از زیر. رجع هفتم رو با همین رنگ ادامه میدیم، 1 زنجیره میزنیم، همینجا 1 پایه کوتاه میبافیم، 2 زنجیره میزنیم. این فضاها و پایه کوتاهای برجسته از زیر رها میشه، این خوشمون هست. میایم روی کوتاهی که قبل از خوشه بافته شده با 2 تا پایه بلند نیمه، 1 و 2، 1 خوشه میبافم، 1 زنجیره میزنم. حالا میام روی خود خوشمون با 3 تا پایه بلند نیمه، 1 2 و 3، 1 خوشه میبافم، 1 زنجیره. روی کوتاه بعدی هم با 2 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم. این پایه ها رها میشه، میام روی پایه کوتاهی که روی پایه بلند برجسته از رو بافته شده بود 1 پایه کوتاه میبافم و از اینجا شروع هست، شروع باف از اول رجمون هست. به این صورت که 2 تا زنجیره میزنم، فضاها و پایه ها رها میشه، روی پایه کوتاهی که قبل از خوشه هست با 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم، 1 زنجیره میزنم، روی خود خوشه با 3 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم و 1 زنجیره. پایه کوتاه بعدی تکرار میکنم بافت رو با 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه بافتم و 1 زنجیره میزنم، 2 زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه، روی پایه کوتاهی که روی پایه بلند برجسته از رو بافتیم 1 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم و الگو رو به همین روش دور تا دور کارم تکرار میکنم. در آخر رجم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون و نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. میشه شکل بافتمون در پایان رجع هفتم. برای شروع رجع هشتم با رنگ خردلیمون بافت رو ادامه میدیم. میایم دور پایه کوتاهمون به صورت برجسته از رو 1 پایه متوسط میبافیم. در فضا 3 تا پایه متوسط، 1 2 و 3. دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو، در فضا 1 پایه متوسط، دور خوشه 1 پایه متوسط برجسته از رو، در فضا 1 پایه متوسط، دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو، در فضای 3 زنجیره‌ای 3 تا پایه متوسط، 1 2 و 3. دور پایه کوتاه هم به صورت برجسته از رو 1 پایه متوسط و این الگو از اول رجع تکرار هست. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه متوسط می‌بافیم،
دور خوشه اول یک متوسط، فضای تک زنجیره‌ای یک متوسط، دور خوشه یک متوسط برجسته از رو در فضا یک متوسط، دور خوشه یک متوسط برجسته از رو و در فضای 3 زنجیره‌ای 3 تا 2 زنجیره‌ای 3 تا پای متوسط می‌بافم و دور پای کوتاه هم یک متوسط برجسته از رو الگو تکرار هست. فضای بعدی 3 پایه متوسط و به همین صورت دور تا دور تکرار میکنم. در آخر رج بست میزنیم روی اولین پایه متوسطی که بافته بودیم و یک زنجیره نخمون رو اینجا قطعش میکنیم و با رنگ بعدی و بافتمون رو ادامه میدیم به این صورت. برای شروع رج نهم با رنگ بعدی یک گره سر قلابمون میزنیم. میایم از روی این پایه‌ای که پایه متوسطی که روی کوتاه بافته شده بود بافتمون رو شروع میکنیم. ببینید پشت این پایه لوپ جلو، لوپ پشتی و اگه بچرخونیم کارمون رو لوپ سومش رو هم اینجا میبینیم. این رج روی این پایه ها قرار هست بافت بزنیم. نخمون رو وصل میکنیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم. ببینید پایه بعدی هم کلا همین به همین صورت این گندمی کارمون هست. لوپ جلو، لوپ پشتی، پشت باف، لوپ سوم. به این صورت روی همه پایه ها توی این رج روی لوپ سوم بافتمون هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم تا به انتهای رج تکرارش میکنیم به این صورت. ببینید این پشت بافتم هست، این هم که روی بافت. دور تا دور اون رو تکرار میکنیم. رج رو که به انتها رسوندیم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون به این صورت. برای شروع رج دهم هم دوباره با همین رنگ ادامه میدیم. یک زنجیره میزنیم و روی 8 تا پایه هر کدوم یک کوتاه از همین پایه شروع میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 2 رد میشم. پایه بعدی با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، همه رو یکی میکنم، یک زنجیره. یک پایه رو رها میکنم، پایه بعدی تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه یک زنجیره، همونجا 2 بار دیگه تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه یک زنجیره، همونجا تکرار، 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه و یک زنجیره میزنم. در ادامه یک پایه رو رها میکنم، پایه بعدی با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم و همه رو یکی میکنم، یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 2 از پایه بعدی 8 تا کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. ببینید یک گوشه بافت کامل بافته شده و از این به بعد تکرار از اول رج هست، یعنی باید 8 تا دوباره پایه کوتاه ببافم که در کل ما این قسمت 16 تا کوتاه داریم. تکرار میکنم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، در پایه بعدی با
2 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 1 زنجیره، 1 پایه رها، پایه بعدی با 2 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه میبافم، 1 زنجیره میزنم. همینجا دوباره دیگه اون رو تکرار میکنم، 1 و 2، یکی میکنم، 1 زنجیره، 1 بار دیگه تکرار، 2 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 1 زنجیره میزنم، 1 پایه رو رها میکنم، پایه بعد تکرارش میکنم با 2 تا پایه بلند نیمه و 1 خوشه، 1 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه. از پایه بعدی 16 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 و تکرار هست، 4 5 6 7 8 و ادامه میدم. 8 تای دیگه میبافم و به همین صورت الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در آخر رد 6 تا پای کوتاه که بافتیم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون و به این صورت رج رو به اتمام رسوندیم. حالا برای شروع رج 11 1 زنجیره میزنم و 6 تا کوتاه میبافم از روی همین پایه. 1 2 3 4 5 6. پایه بعدی 1 پایه متوسط، پایه بعد 1 پایه بلند میبافم. در فضا 1 پایه بلند، دور خوشه 1 پایه بلند برجسته از رو، در فضا 1 پایه بلند، دور خوشه 1 پایه بلند برجسته از رو، در فضا. حالا اینجا ابتدا 1 پایه بلند میبافم، همونجا 1 پایه دوبل توی همون فضا. پایه بعدی یعنی خوشه بعدی میشه گوشه بافتم، پس 1 دوبل برجسته از رو، 1 زنجیره، همونجا 1 دوبل برجسته از رو دیگه میبافم. در فضای بعد از این خوشه بافتم ابتدا 1 پایه دوبل میبافم، همونجا 1 پایه بلند، دور خوشه 1 بلند برجسته از رو، در فضا 1 پایه بلند، دور خوشه 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم، در فضا 1 پایه بلند و روی اولین پایه 1 پایه بلند، پایه بعدی 1 پایه متوسط و 6 تا کوتاه، 1 2 3 4 5 و 6 و اینجا تکرار میشه، از اول بافت تکرار میکنیم، یعنی باید 6 تا کوتاه دیگه ببافیم. پس این قسمت باید 12 تا کوتاه داشته باشه. یه بار دیگه میشمارم، 1 2 3 4 5 و 6. پایه بعدی 1 پایه متوسط، پایه بعد 1 پایه بلند، در فضا 1 پایه بلند، دور خوشه 1 بلند برجسته از رو، در فضا 1 پایه بلند، دور خوشه 1 بلند برجسته از رو. حالا در فضای بعد ابتدا 1 پایه بلند، همونجا 1 پایه دوبل و دور خوشه‌ای که میشه گوشه بافتم 1 پایه دوبل برجسته از رو میبافم، 1 زنجیره میزنم، همونجا 1 دوبل برجسته از رو دیگه. در فضا ابتدا
یک پایه دوبل، همونجا یک پایه بلند، دور خوشه یک پایه بلند برجسته از رو در فضا، یک پایه بلند دور خوشه، یک بلند برجسته از رو در فضا، یک پایه بلند روی اولین پایه هم یک پایه بلند، در پایه بعدی یک متوسط و تکرار میکنم 12 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم و به همین صورت الگو رو تکرارش میکنم. 2 تا گوشه بافتمون رو کامل کردیم، به این صورت ادامه میدیم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم 6 تا پایه کوتاه آخر رو هم بافتم، میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاه هم. برای شروع رج 12 و رج پایانی یک زنجیره میزنم، از همینجا شروع به بافت میکنم، 15 تا کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. به فضای زنجیره‌ای که رسیدم در فضا یک پایه کوتاه، یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم و بافت رو تکرار میکنم. روی 30 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم و بله از همین اولین پایه شروع میکنیم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافیم. به فضای زنجیره‌ای گوشه هم که رسیدیم بافت گوشه رو تکرار میکنیم با یک پایه کوتاه، یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و به این صورت رج رو دور تا دور به پایان میرسونیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش بسیار زیبای موتیف 3 بعدیمون. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه و یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.